guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to another session of English with Learn and Enjoy. سلام همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه ای از مجموع درس‌های زبان انگلیسی با Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. امروز قرار هست در مورد قیدهای تکرار صحبت کنیم. Frequency adverbs or adverbs of frequency. How often do you study? How often do you go shopping during the week? How often do you watch our videos? خب جواب این سوالات همشون با استفاده از adverbs of frequency هست. پس حتما درس امروز رو ببینید و اما اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید فراموش نکنید که دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. Frequency adverbs or adverbs of frequency. What are adverbs of frequency? Look at these two examples. I text my friends every day, but I never text them late at night. خب قیدهای تکرار adverbs of frequency. adverbs معنی قید هست. frequency یعنی تکرار، درصد وقوع چیزی رو، تکرار چیزی رو به ما نشون میده. مثال ها رو با هم ببینیم اول، بعد توضیح بدیم که به چی میگیم قید تکرار. I text my friends every day. خب میگم من هر روز به دوستام تکست میزنم، مسیج میزنم. But I never text them late at night. ولی هرگز هیچ وقت دیر وقت و شب بهشون تکست نمیدم. خب این هر روز که به ما کار روزانه رو نشون میده. never هم وقتی که میگیم هرگز یعنی هیچ وقت این اتفاق نمیفته یا تکرار نمیشه که من دیر وقت بهشون مسیج بزنم. یا مثلا میتونه بگه I always text them in the morning. I always text them in my free time. همیشه تو اوقات فراغتم، تو وقت آزادم بهشون تکست میزنم. I usually visit my friends on weekends. من معمولا دوستام آخر هفته میبینم. خب این کلماتی که داریم به کار میبریم never, usually, always, sometimes به اینها میگیم adverb of frequency. همشون میشن adverbs of frequency. ولی چی هستن حالا؟ We use adverbs of frequency to say how often we do something. We normally use adverbs of frequency with simple present tense. Why? Because they indicate, they show repeated or routine activities. خب چند تا نکته داریم که زیرش خط کشیدم و یه چیزم اضافه کردم. Adverbs of frequency قیدهای تکرار رو به کار میبریم to say how often، برای اینکه بگیم چقدر، چند بار یک کاری رو انجام میدیم یا تکرار میشه. They indicate. They یعنی adverbs of frequency. Indicate means show. نشون میدن. آنها نشون میدن که آنها نشان دهنده activity, repeated activity or routine activity. یک عمل تکرار شده هستن. کاری که تکرار میشه یا کاری که روتینه، کار روزمره است یا جزء روال عادی حالا اون برنامه، اون زندگی هست. وقتی ما از repeated or routine activity حرف میزنیم از چه زمانی برای بیان این استفاده میکنیم؟ Simple present tense. پس معمولاً ما قیدهای تکرار رو همراه با simple present tense میبینیم یا میتونیم به کار ببریم. چند تا مثال براتون نوشتم، بریم ببینیم که چی هستن. They often go out for dinner. اونها اغلب برای شام میرن بیرون. خونه غذا نمیپزن، اغلب میرن بیرون. Sarah likes dancing. She always goes to the club to dance. خب سارا رقص رو دوست داره، رقصیدن رو دوست داره، همیشه میره کلاب که برقصه. We usually quarrel. ما معمولا جر و بحث میکنیم. We usually quarrel به معنی جر و بحث کردن. He is never late to work. اون هرگز برای کارش دیر نیست، هرگز دیر نمیره سر کار. یه ضرب المثلی هم هست که میگه never say never.
یعنی چی؟ یعنی هرگز نگو هرگز. دیدین یک کاری رو که میگین اصلا اینجوری نیست، اصلا این کار نمیشه، همون موقع اون اتفاق میفته. دقیقاً این ضرب المثل در زبان انگلیسی وجود داره. خب و اما جای این adverbs of frequency ها کجاست؟ غیر از معنی های متفاوت که به کار میرن، همین 4 تا رو فقط ما نداریم، چندین adverb of frequency داریم. بعضیاشون رو به فارسی اگر بخوایم بگیم یک معنی میدن، اما یه تفاوتی دارن. میرم تخته رو پاک میکنم، براتون adverbs of frequency رو مینویسم و برمیگردم که توضیح بدیم کجا ازشون استفاده کنیم و چه تفاوتهایی با هم دارن. با من همراه باشید. We have definite frequency and indefinite frequency. Here these are indefinite frequency. And what are they? خب ما 2 دسته بیان تکرار داریم. definite یعنی معین مشخص، indefinite یعنی نامعین نامشخص. این قیدهای تکراری که براتون نوشتم در واقع قیدهای تکرار چی هستن؟ نامشخص. میبینید indefinite frequency بالای تخته عنوانشون هست. خب چرا به اینا میگیم نامعین؟ وقتی که مثلا میگید من همیشه زود میخوابم، خب ممکنم هست که حالا یه شبی زود نخوابید دیگه. این همیشه ما نمیدونیم همیشه کی هست. یا ما معمولا تابستونا میریم سفر، اما معمولا برای ما زمان دقیق مشخص نمیکنه تابستون 3 ماهه کی ما میریم سفر. یا اینکه ممکنه امسال بریم سال بعد نریم ولی سالهای بعدش دوباره بریم. پس چون دقیق به ما نمیگه که این تکرار کی چه وقت انجام میشه، ما به اینها میگیم indefinite frequency. خب من طبق یک نموداری براتون کشیدم که از پایین به بالا در واقع درصدش کم میشه، یا بهتر بگیم از بالا به پایین، از پایین به بالا درصد زیاد میشه، از بالا به پایین این درصد کم میشه. و کنار هر واژه، هر adverb of frequency یک درصد نوشتم. دوستان عزیزم دقت کنید، این درصدها برای ما مثل یک خطکش یا متر هست، قطعیت نداره. یعنی ممکنه شما توی یک کتابی باز کنید ببینید نوشته usually 80%، 80%، من اینجا نوشتم 90%. نه من اشتباه میگم نه اون کتاب اشتباه میگه. این درصد فقط به جهت اینه که شما بتونید مقایسه کنید کدوم بیشتره کدوم کمتره، فقط و فقط برای همینه. The first one which is 100% is always. دوتای اول و آخر قطعیت دارن، چون always همیشه یعنی 100%، never هم یعنی 0% هرگز دیگه. خب always یعنی همیشه. I always study after class. من همیشه بعد کلاس درس میخونم. Do you always study after class? Usually. Usually is 90%. It means, for example, if we consider a week, you do something 6 days a week, not 7 days. خب وقتی میگیم معمولاً، اگر هفته که 7 روزه رو در نظر بگیریم، بگید always یعنی هر 7 روز هفته اون کار رو میکنید. بگید usually یعنی 6 روز انجام میدید 1 روز انجام نمیدید. تقریبا میتونیم اینجوری هم بیان کنیم. Tom usually walks to work. Tom معمولا پیاده میره سر کار. Maybe one day he's late and he takes a taxi. خب پس ممکنه یه وقتی هم پیش بیاد. Next we have 2 adverbs of frequency here in this position. Normally and generally. Normally, generally. Normally و generally هم معنی معمولاً میده و اینجا دارید میبینید. خب usually شد معمولاً، normally هم که شد معمولاً، generally هم میشه معمولاً. خب پس همه رو به جای هم به کار ببریم؟ نه. دقت کنید. Usually نسبت به normally و generally درصدش بیشتره. وقتی میگید usually 90%، normally یا generally مساویاً 80%. You can say we normally get good marks. ما معمولا نمره‌های خوب میگیریم. حالا شاید یکی دو بارم این وسط خیلی نمره‌مون خوب نباشه. Next we have often or frequently. Often ممکنه often هم بشنوید، هر دو تا تلفظ درست است. Often or often. و frequently. خب frequently often یعنی غالباً، اغلب. میبینید که 70% هست، 70%. My sister often reads in bed. یعنی خواهر من اغلب در رخت خواب میخونه، کتاب میخونه. این آواز خوندن نیست، در read something. reads a newspaper, a magazine or a book. یه چیزی میخونه، مطالعه میکنه. In the middle we have sometimes. Sometimes is 50-50. 50%. Sometimes دقیقاً وسطشه.
به معنی گاهی اوقات. We can say sometimes I sing in the shower. گاهی اوقات من وقتی تو حمومم زیر دوشم آواز میخونم. Sometimes I, not all the time. Next we have occasionally. خب دیگه اینجا یهو از sometimes و occasionally کم شد. دیگه 60% 40% نداریم. همه پشت هم نیستن. Occasionally. Occasionally. S-I-O-N رو که ژ میخوندیم. Occasionally. Occasionally هم باز به معنی گاهی اوقات میده. با این تفاوت که چی؟ Occasionally از sometimes 20% کمتره. Occasionally. When we say occasionally, we are talking about 30% of the situations. But when we say sometimes, we are talking about 50% of the situations. So you can say, my parents occasionally go to bed late. My parents occasionally go to bed late. یعنی والدینم گاهی اوقات دیر میرن به رخت خواب. خب برای اینکه این کلمه سخت به نظرتون نیاد، ببینید بدون ALLY occasion. اگه به فارسی بخواید بخونید با تلفظ فارسی میخونیم اوکازیون. شنیدین میگم فلان چیز اوکازیونه؟ یعنی ممکنه گاهی اوقات یه فرصتی پیش بیاد. همون occasion است. گاهی اوقات. Occasionally. Next one we have seldom. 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 It is 10%. It's almost nothing. I seldom put salt on my food. Seldom means almost never. Seldom یعنی به ندرت. من به ندرت روی غذام نمک میریزم. چی بشه؟ شاید یک بار یه غذایی که خیلی بی نمک باشه من این کارو بکنم، ولی اینجوری نیست که هر وقت غذا گرفتم نمک بریزم، چون اصلا کار خوبی نیست. Next one is hardly ever. Hardly ever or rarely. Hardly ever و rarely هم معنی به ندرت میدن. پس باز اینجا ما seldom داریم، hardly ever و rarely. هر سه تاشون معنی به ندرت میدن، اما hardly ever و rarely 5% 5% از seldom که 10% کمتر هستن. Mary hardly ever gets angry. یعنی مری به ندرت عصبانی میشه. Hardly ever gets angry or rarely gets angry. And last one we have never, 0%, never, ever. Vegetarians never eat meat. خب vegetarian رو شاید به گوشتون خورده باشه، یعنی گیاهخوارا. Vegetarians never eat meat. گیاهخواران هرگز گوشت نمیخورن. خب دیدیم این کلمات رو. در مورد ستای آخر never که خودش یعنی هرگز، پس منفی هست by itself. در مورد seldom, hardly ever و rarely این سه تا adverb of frequency negative sense دارن، بار معنایی منفی دارن. یعنی شما وقتی میگید seldom تقریبا همون neverه، یا وقتی میگید hardly ever که دیگه اصلا 5% هست خیلی به never نزدیکه، یعنی شاید تو کل عمرش مثلا یه بار این اتفاق افتاده باشه. پس یادمون میمونه که این سه تا adverb of frequency معنیشون تقریبا منفیه، یعنی خیلی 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 کم اتفاق میفته. و اما دارید میبینید من جاهای مختلف استفاده کردم. اول داریم، وسط جمله داریم، و اما کجا باید بیان این adverb of frequency ها؟ بریم با هم این قسمت رو ببینیم. The position of adverbs of frequency. خب جای adverb of frequency ها کجاست؟ مثال های قبلی رو اگر که نوشته باشید بتونید یه نگاهی بهش بکنید. آیا میتونید به من بگید adverbs of frequency ها کجا میان؟ مطمئناً خیلیاتون به من گفتید بعد فاعل میان. یادتون باشه که زمانی که ما در مورد adverb صحبت میکنیم، adverb یعنی قید و به ما تکرار کار رو نشون میده، یا حالا اگه قیدهای دیگه باشن که فعل رو توصیف میکنن. پس ما سر و کارمون با چی هست؟ با فعل هست. هیچ ربطی به اسم و فاعل و صفت نداره اینجا. در مورد adverbs of frequency ها وقتی که میخوایم بگیم کجا میان باید موقعیتشون رو نسبت به فعل جمله بسنجیم. Now, the first position, adverbs of frequency come before main verb. Before main verb. معمولاً، اصولاً قبل از فعل اصلی میان. فعل اصلی یعنی چی؟ یعنی فعلی مثل go, speak, sit, stand, walk, eat, watch, etc. فعل هایی که کمکی نیستن
یعنی don't و doesn't و do و does can may should یا فعل to be نیستن، میشن فعل اصلی. For example, we usually have dinner in front of TV. ما معمولا جلوی تلویزیون شام میخوریم. خب میبینید we usually have is our main verb, usually comes before have. خب قبل از فعل اصلی اومده. همینجا این نکته رو داشته باشید. قبلا هم فکر میکنم گفتم در روتین و کارهای روزمرمون که ما به جای فعل eat برای خوردن شام، خوردن ناهار صبحانه میتونیم از فعل have استفاده کنیم و اینجا معنی خوردن میده. The second position is after to be. یادتون باشه همیشه فعل to be ساز مخالف میزنه. فعل to be مثل فعلهای کمکی تقریبا عمل میکنه. بنابراین با main verbامون فرق داره. اگر to be داشته باشیم تو جمله داستانش متفاوت هست. He is never late. He is never on time. Sorry, he is never on time. این آرزومه که late نباشه. He is never on time. خب on time یعنی سر وقت. او هرگز سر وقت نیست. هرگز سر وقت نمیاد. خب اینجا he is فعلمون to be هست. Never comes after to be. میبینید که never بعدش اومده. And we can say adverbs of frequency come between auxiliary and main verb. Between the auxiliary and the main verb. What is auxiliary? Auxiliary is like don't, doesn't. در جمله های منفی ما معمولا از auxiliary استفاده میکنیم. Don't, doesn't, can't, shouldn't. اینا میشن همه auxiliary که فعلا چون ما در زمان حال ساده داریم صحبت میکنیم همون don't و doesn't رو فعلا شما یاد بگیرید. خب they don't often go to bed late. جمله سادهمون این هست. They don't go to bed late. اونا دیر نمیرن به رخت خواب. حالا میخوایم بگیم اغلب دیر نمیرن. شاید گاهی وقتایی هم پیش بیاد. They don't often go to bed late. میبینید don't auxiliary ماه. Go main verb. و often کجا اومده؟ Between the auxiliary and the main verb. خب پس این سه تا قاعده اصلی رو یادتون باشه. In case of sometimes I watch the late show on TV. خب در مورد sometimes گاهی اوقات میتونه همون جای اصلیش بیاد، یعنی بگیم که I sometimes watch the late show on TV. But remember, native American speakers use sometimes at the beginning of the sentence 7 times more than in the middle of the sentence. خب چی گفتم حالا؟ آمریکایی زبان ها یعنی انگلیسی زبان های آمریکایی اصولا اگر بخواید لهجه‌تون مثل یک نیتیو امریکن بشه باید این نکات رو هم یاد بگیرید که آمریکایی ها sometimes رو 7 برابر بیشتر در اول جمله استفاده میکنن تا اینکه در همون جای اصلیش و وسط جمله به کار ببرن. پس شما میتونید از این به بعد sometimes رو همون اول استفاده کنید. تو بیشتر جمله ها میبینید که اول اومد. نکته بعد در مورد adverbs of frequency های occasionally, rarely و seldom هست. Occasionally, rarely, seldom can go at the end of a sentence. For example, I miss him occasionally. خب پس این سه تا adverb of frequency میتونن آخر جمله بیان. دقت کنید sometimes ما هیچ وقت آخر نمیگیم. never رو هیچ وقت آخر نمیگیم. always هیچ وقت آخر نمیاد. فقط این سه تا. I miss him occasionally. من گاهی دلم براش تنگ میشه. در مورد rarely و seldom این دوتا adverb of frequency معمولاً اگر در آخر بخوام بیان با very میان، با قید very. For example, we see them very rarely or we see them very seldom. خیلی به ندرت اونا رو میبینیم. خب این هم از position adverbs of frequency و اما در بخش آخر درس بریم ببینیم که definite frequency ها چی هستن. قیدهای تکراری که به ما در واقع زمان مشخص رو نشون میدن. چیه؟ با من همراه باشید. Definite frequency تکرار یا قیدهای تکرار معین. یعنی چی معین؟ یعنی این بار دقیقا مشخص میکنیم اون تکرار چند بار هست و به چه صورت ما این frequency definite frequency رو میگیم. We have a formula number plus time, usually times plus a and period of time. خب پس ما یک عددی داریم، حالا میخوایم بگیم 5 بار 10 بار 6 بار. times یعنی بار دفعه، خود کلمه times رو به کار میبریم.
چرا؟ چون فقط در مورد یکی که جمع بسته نمیشه، 1 و 2 رو هم بهتون میگم. پس اینجا ما همیشه تایمز اصلا میذاریم. اینو به این صورت فکر کنم یاد بگیرید براتون راحت تر باشه. کلمه تایمز ثابت هست. A number times a period of time. Period of time یعنی بازه زمانی. یعنی چی؟ هفته، ماه، سال، فصل، ترم یا حالا هر بازه زمانی دیگه که داریم. به چه صورت؟ My father washes his car once a month. خب در مورد once برای شماره 1 one دیگه نمیگیم one time. 1 میشه once. پس این یه دونه رو یاد بگیرید. من یه علامت کنارش میزنم. one میشه once 1 بار و نمیگیم once in a month. میگیم once a month. Once a month 1 بار در ماه. برای عدد 2 هم نمیگیم two times، میگیم twice. پس فقط 1 و 2 رو شما باید یاد بگیرید. 1 بار میشه once، 2 بار میشه twice. بقیه اعداد همه times میگیرن. 3 times 3 بار. 100 times I told you 100 times not to do that. 100 بار بهت گفتم این کارو نکن. اینو زیاد شاید شنیده باشید از ماماناتون. خب we have English class twice a week. ما 2 بار در هفته کلاس انگلیسی داریم. Twice a week. I work out at the gym 5 times a week. خب work out میشه چی؟ exercise، تمرین کردن. من تو باشگاه تمرین میکنم 5 بار در هفته. 5 times a week, 6 times a week, 10 times a week. پس این شد definite frequency. و اما قسمت آخر درس ما سوال بخوایم بپرسیم چی باید بپرسیم؟ How often. کلمات پرسشی رو یادتون هست؟ ممکنه بعضیا رو من اونجا نگفته باشم که در درس خودش بگم. How often یکی از همون هاست. How often یعنی چند بار، چند وقت یه بار یا چند بار. خب سوال ساختن رو که بلدید، اگر احیانا ندیدید درس رو برگردید، هم yes no question WH question فرمول قاعده رو ببینید و بعد برید اینجا این سوال رو بسازید. کلمه پرسشی ما how often هست. خب مثلا از شما میپرسن how often do you go shopping؟ چند بار میری خرید یا چند وقت یه بار میری خرید؟ 2 جور میتونیم جواب بدیم. هم definite بگیم هم indefinite بگیم. میتونید بگید I usually go shopping on Fridays. خب usually میگید، یه روزی هم باهاش میگید. من معمولا جمعه ها میرم خرید. I usually go shopping on weekends. معمولا آخر هفته ها میرم خرید. پس اینجا usually آوردیم در جواب how often. روزمون هم گفتیم. For example, How often does Mary get up at 7 a.m. خب چون does داریم تو سوال اس فعلمون افتاد. How often does Mary get up at 7 a.m. مری چند بار، چند وقت یه بار یا چند بار تو هفته مثلا ساعت 7 بیدار میشه؟ She gets up at 7 once a week. یه بار تو هفته ساعت 7 بیدار میشه. حالا یا اون روز باید بچه‌شو ببره مدرسه یا باید زودتر بره محل کارش. So she gets up at 7 once a week. پس در جواب how often ما هم میتونیم definite adverbs of frequency به کار ببریم، هم indefinite adverbs of frequency. این هم از درس امروز و فراموش نکنید مطابق معمول در پایان درس تمرین داریم. باید adverb of frequency هایی که در پایان جمله بهتون دادم و بیاید در جای درستش در جمله قرار بدید و حل اونها را میتونید در جلسه آینده در ابتدای درس ببینید. خب دوستان درس امروز هم به پایان رسید و از الان میتونید قیدهای تکرار رو دیگه به درستی و آگاهانه در جای درست خودشون در جملاتتون استفاده کنید و در مکالمات روزمره سعی کنید حتما از اینها استفاده کنید تا دیگه کامل تو ذهنتون جا بگیره، شکل بگیره و ملکه ذهنتون بشه. و اما فراموش نکنید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید. منتظر نظرات، پیشنهادات، انتقادات، لایک ها و کامنت های پر انرژی شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.